یک شهر پاریس، عروس شهرهای جهان، یک خیابان شانزلیزه، شهره خیابانهای دنیا و یک خانه فرهنگ و هنر 7000 ساله ایران. شهر فرهنگ با دریایی از نوار ویدئو، موسیقی، دیسک لیزر، کتاب و نشریات ایرانی، چاپ و تکثیر، اینترنت کافه و ده ها خدمات دیگر در قلب شانزلیزه پاریس. شهر فرهنگ 66 شانزلیزه، داخل پاساژ روبروی ایران اید، طبقه همکف سمت راست. تلفن 01428959995 01428959995. در پی مشکلات کنونی ایران و جهان، در مدرسه، بازار، دانشگاه و محل کار بسیار مورد پرسش و سرزنش دیگران قرار می‌گیریم. به جای جار و جنجال و بحث‌های پایان ناپذیر، یک کتاب پرارزش و خواندنی از فرهنگ، تمدن، هنر، اندیشه، ادبیات و توریسم ایرانی را به زبان‌های انگلیسی و فرانسوی و فارسی به دوستانتان و یا حتی دشمنانتان هدیه بدهید تا مشکوکین و دشمنان را نیز با خود دوست کنید. پرس 7 میلیون دو سیویلیزاسیون، پرشیا 7000 years of civilization. کتابی در معرفی فرهنگ ایران که اندیشمندان و سیاستمداران بزرگ جهان آن را ستودند. آیا می دانید که خطبه عقد و ازدواج به زبان عربی توهین به شخصیت زن می باشد؟ پیوندهای خویشاوندی خویش را به سبک آریایی انجام بدهید. اسناد نفیس ازدواج ایرانی به زبانهای پارسی، انگلیسی، فرانسوی و آلمانی، اثر سیاوش اوستا را از کتاب فروشی های معتبر ایرانی در سراسر جهان تهیه بفرمایید. تلویزیون مهر از پاریس، عروس شهرهای جهان، به میهمانی شما مهربان یاران می آید. تلویزیون مهر برای فردای آزاد، آگاه و خردگرا تلاش می کند. تلویزیون مهر، نویسنده و پاسخور سیاوش اوستا. شهریگری را از کهن ما برای دیگران بگذاشتیم. برای نشان دادن فرهنگ، هنر، تمدن و اندیشه پر افتخار ایران 7000 ساله، آثار سیاوش اوستا را به زبانهای پارسی، فرانسوی و انگلیسی بخوانید و به دوستان و یاران ایرانی و غیر ایرانی و حتی به دشمنان هدیه بدهید تا دشمنان نیز دوست شوند. برای آشنایی با آثار سیاوش اوستا به سایت اینترنتی سیاوش اوستا بروید. avesta.net اوستا با W avesta.net. تماشاگران گرامی، یه اشاره بکنید اقلا وقتی برنامه شروع میشه ما بدونیم که شروع شده یا نه. با درود به شما، مهمان گرامی این هفته ما آقای دکتر حسن عباسی، پژوهشگر، نویسنده و شاعرم بگم. نه، ما قابلیت شاعری که نداریم. درود بر شما پرویزیان. سلام، حالتون چطوره؟ حالتون خوبه؟ سپاسگزارم. خیلی خوش اومدید. سپاسگزارم. به هر حال ایشون از جمله نویسندگانی هستند که آثار متعددی در فرانسه که محل اقامت و سکونتشون هست منتشر کردن، که البته از مرز فرانسه این کتاب‌ها به همه نقاط جهان رسیده و شهرت دکتر حسن عباسی امروز نه تنها در ایران بلکه در محدوده جغرافی فرانسه هم حتی نمی گنجه، یعنی حالت جهانی پیدا کرده. جناب دکتر عباسی به خاطر چهارمین چاپ کتاب آیین اوستای خودشون که به سه زبان فارسی، انگلیسی و فرانسه در دسترس علاقمندان هست به لس آنجلس آمدند
و در روز پنجم مارچ، شنبه پنجم مارچ، برای امضای کتاب در شرکت کتاب حضور خواهند داشت. فرصت مغتنم دانستیم و ازشون دعوت کردیم که به برنامه ما بیان و با ما گفتگو بکنن در مورد آثارشون، به خصوص در مورد آیین اوستا. اون چیزی که در این کتاب بیش از هر چیزی نظر خواننده رو به خودش جلب میکنه، تئوری های آقای عباسی است نسبت به پیشینه مسلمانی و اسلام در ایران و اینکه معتقد هستن که اصولا ایرانی ها مسلمان نشدند. خب میدونید این حرف تازگی داره، به خصوص از زبان یه پژوهشگر در یک کتاب موفقی که به چاپ چهارم رسیده. اگر فقط یک تئوری شخصی بود که در چارچوب خانه ها و در مهمانی ها و گفتگوهای بین دوستان مطرح میشد در کافه ها، میشد ازش گذشت، ولی وقتی که در کتابی به جلد چهارم میرسه مسئله کمی جدی تر میشه. بنابراین من اولین سوالمو از مهمان گرامی خودمون میخوام با این جمله شروع بکنم که چطور شما معتقدید که ما ایرانی ها مسلمان نیستیم؟ یعنی البته ما ایرانی ها میدونیم که اقلیت های مذهبی متعدد هستن در ایران، آزادی مذهب همیشه بوده تا جایی که اطلاع دارم بنده، ولی لااقل میشه گفت که از بعد از صفویه اتفاق نظر هست، نه تنها در ایران بلکه در تمام جهان، که ملت ایران ملت مسلمانی است. یعنی البته بندم با کلمه ملت زیاد موافق نیستم و معتقدم اگر میشه در مورد اسلام صحبت کرد باید گفت امت اسلامی، برای اینکه وقتی میگیم ملت، ملت یه جامعیتی داره متشکل از همه اقوام و معتقدین به انواع مذاهب و ایمانها، آنها به طور کلی پیکره ملت رو تشکیل میدن. ولی اگر بخوایم فقط به مسلمان‌های ایران اشاره بکنیم باید بگیم که امت اسلامی ایران. چون معتقد هستید به این حرف یعنی که نه جناب پرویزاد، من درود می‌فرستم به بینندگان مهربانتون و خود شما و دکتر خانم نازنینتون مریم خانم، که واقعا خیلی خوشحالم که در مهمان برنامه شما هستم. من به اطلاع تمام بینندگان مهمان رو امشب برسونم. پیش از اینم گفتم، بازم تاکید میکنم که ایرانی هرگز مسلمان نشد. اسلام چیه؟ ما چون وقت ما خیلی کمه، من بگم 20 دقیقه فرصت داریم، ولی من میخوام خلاصه بگم، مختصر بگم. آقای پریشت، اسلام یه اصولی داره، یه اصولی داره از ابتداش. اصول اسلام هست، اصول دین، توحید، نبوت، معاد. ایرانی اومده این توحید، نبوت، معاد و دو تا بهش اضافه کرده، از اون روز اول گفته عدل و امامت. امامت رو من ثابت کردم که همون پادشاهی و شهریاری ایرانی است که اینا با عنوان امامت منتقلش کردن. و عدل، وقتی میان میگن عدل، یعنی این الله عادل نیست، ما عدالت اجتماعی میخوام. یعنی شما به سرزمین ما حمله کردین، ما رو غلام و برده و موالی کردید، ما عدالت میخوایم. پس میان اصول دین اسلام رو اینا عوض میکنن. خوب دقت کنید دوستان مهمان، من آنچه سیاوش هستم میگه پاشوای میستم و حاضرم بحث بکنم با هر کسی ساعت ها. نکته بسیار اساسی دیگه این که یادتون نره اسلام از همون روز اول وقتی میره ایران رو فتح میکنه، ایرانی، عنصر ایرانی میاد اخلالگری میکنه در اسلام. خلیفه دوم عمر رو ایرانی میکشه، خلیفه سوم عثمان رو ایرانی میکشه با دستیاری مصری ها، ترورش میکنن. امام علی رو ایرانی ها میکشن، ابن ملجم مرادی یک ایرانی است میکشه. کار دیگه که ایرانی ها میکنن، اسلام، جنگ داخلی داخل اسلام رو در زمان امام علی، در زمانی که داماد پیامبر اسلام است، ایرانی ها میافرینن. جنگ با عایشه، با عایشه که سوگل حرمسرای پیامبر اسلام هست، و طلحه و زبیر که دو تا ژنرال پیامبر اسلام هستن، پیامبر اسلام بهش لقب طلحه الخیر داده، نشان داده، باهاش میجنگن. اونها ایرانی ها هستن که تحریک میکنن علی رو به این جنگ. جنگ دیگه جنگ صفین هست، با معاویه میجنگن. بعد وقتی که امام علی متوقف میکنه جنگ خودش با امام با معاویه، وقتی قرآن ها رو سر نمیکنه، سپاه ایرانی که در داخل سپاه علی بوده با عنوان خوارج نهروان با امام علی میجنگن، با امام علی میجنگن، آتا همشون قتل میشن، کشته میشن، افرادی مونن مثل ابن مرجم گیر میکنه. و بعد چون فرصت نیست، من مسیر اون مسیر چرا ایرانی مسلمان نشد، شما این
تصاویر تاریخی که توصیف میکنید برای ما در کتاباتون هم توضیح دادید، ولی من فقط به یک نکته که دلیل این که ایرانی ها مسلمان نشدند رو شما این جنگ ها میدونید، این جنگ هایی توصیف کردید میدونید، یا اینکه دلایلی دیگری هم هست که مربوط به داخل ایرانه و در به خصوص در از زمانی که شیعه‌گری در ایران مذهب رسمی تلقی شد از زمان صفویه به این طرف، آیا هنوز معتقدید که مسلمان ها یعنی ایرانیان مسلمان نشدن؟ نه دیگه، اصلا من صفویه که مال چند صد سال پیش منظورم نیست. من معتقدم که از همون هنگامه آغازین اسلام وارد ایران میشه بعد از وفات پیامبره. میدونید که دوستان مهران اسلام بعد از پیامبر اسلام وارد ایران شده، یعنی خود پیامبر اسلام به ایران حمله نکرده. اینم برای اونایی که خیلی مسلمان و مذهبی هستن ناراحت نشن، ولی از همون موقعی که وارد میشه ایرانی میجنگه با اسلام. در آقای صیاد من عرض کردم در برابر سه شعار اساسی اسلام توحید نبوت میاد دو تا شعار شهریاری و عدالت اجتماعی میاره، میاد در برابر قرآن کتاب اسلام دیگه نهج البلاغه رو میآفرینه. میدونی که نهج البلاغه یه ایرانی شیخ رازی نوشته 300 سال بعد امام علی. الان من و شما داریم با هم صحبت میکنیم، صدامون ضبط میشه، بازپخش میشه، باستابی که در جهان داره هر کسی که میشنوه یه جور برداشت میکنه. چطور میشه 300 سال بعد از وفات امام علی کسی میاد کتاب مینزه میگه گفتای حضرت علی؟ این ایرانی ها میافرینن چون میخوان در برابر قرآن یک کتاب بیافرینن، ده جلو علاقه میفرن. از همه مهمتر آقای صیاد اینه که شما میدید شعار اصلی اسلام هست اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. رسول، من که زبان عربی رو بلدم مثل فارسی، اونم که بلد نیستم میدونم رسول یعنی نامه رسان، یعنی کسی که پیغام میگیره میبره. ایرانی میاد در برابر این اشهد ان محمد رسول الله یه شعار بزرگتر میاره، چون میخواد با اون مبارزه کنه، خواد با اسلام مبارزه کنه. شعار چیه؟ اشهد ان علی ولی الله. ولی رهبر سیاسی است، ولی یعنی کسی که در زندگی خصوصی افراد، اجتماعی افراد، سیاسی افراد دخیل نقش داره دیگه. یک کامپیوتر نیست، یه پستچی نیست که نامه رو بدن بگن آقا ببر رسول، نه، ولی الله. میان یعنی در برابر هر شعار اسلامی برای که باش مبارزه بکنن. استنباط تو اگه دارن شما این تصیب فرمایید. ببینید این توصیف هایی که شما میکنید برعکس نشون میده که ما مسلمان دو آتشه ایم، به جایی که یعنی ما در واقع باید ترجیح نظری در اون عنوان بکنیم. اگر میفرمایید که ما مسلمان نیستیم در حالی که به ما این همه امتیاز میدید در ابداعات و نوجویی هایی که در اسلام شده، میشه گفت ما یه اسلام دو آتیشه هستیم دیگه. نه، چون ما رو میکشتن آقای صیاد. ببینید شما وقتی که اسلام به سرزمین من و شما اومد و مصر و جای دیگه رفت، شما یا باید کشته میشدی یا باید مسلمون میشدی. اگه پولدار میبودی، اگر پولدار میبودی یه جزیه میدادی، ولی بعد ایرانی مجبور میشه که اسلام رو بپذیره. مثل میمونه که یارو طرف اسمش نقاش هست ولی نقاشی بلد نیست بکشه، آقای مدیر اسمش میگن، آقای مدیر مدیریت بلد نیست، ملازم نجار اسمش خیلی چقدر آدم داره مثلشون نجاره، اسمش پزشکی نمیدونه یعنی چی. ایرانی برای اینکه کشته نشه، من تو این کتاب سند آوردم، شما در جاهای دیگه نقل کردم، افرادی مثل حافظ مثل سهروردی مثل عین القضات، اینا همه از اسلام میان بیرون محکوم به مرگ میشن، کشته میشن. حتی پور سینا، شما مستظر هستید که سهروردی رو میکشن، حلاج رو میکشن. آقا دانش عین القضات، آقای پرویز صیاد، عین القضات در 18 سالگی قاضی القضات میشه، یعنی رئیس دیوان عالی کشور میشه، ولی چون از اسلام میاد بیرون اعدامش میکنن، میکشنش. ایرانی برای حفظ جان خودش، برای حفظ جان خودش این اسم رو خودش نگه میداره، ولی باز با عنوان تشیع شیعه، نه با عنوان اسلام، ولی هر کار کرده ضد اسلام بوده. اصلا اون از یاد نبریم از خاطرات آقای صیادین که بسیار مهم، قرآن که اصلی ترین کتاب مسلمان هست، یه ایرانی اومده 1300 سال پیش گفته که این قرآن یه چیزایی توش هست که باطل شده. نه الان 1300 سال، این شخص رو من الان اسمش هم بیارم، همه علمای میشناسنش به نام آقای کلینی در کتاب اصول کافی. مثل همین الان شما در نظر بگین آقای صیاد، یه کسی از اسلام بیان بیرون محکوم به مرگ هست یا نه؟ بوده و هست. آقا ملحد شناخته میشه. منتظری 3 سال پیش من ازش در زندان بازداشت بود، مصاحبه کتبی کردم، گفت که کسی از اسلام خارج بشه محکوم به مرگ نیست. یعنی برای اولین بار در تاریخ ایشون، در تاریخ معاصر، در پیش از این هم ما داشتیم، اومد یک آخوند ایرانی
این بر علیه اسلام داره فتوا میده. و پریروزا هم باز دو هفته پیش هم یکی دیگه از دوستان ما جوانان مهربان از اروپا از آقای منتظر پرسید بود، دوباره اینو تایید کرده بود. ولی شما ببینید در تمام کشور اسلامی کسی از اسلام میاد بیرون میکشنش. آی سید اجازه بدید من این خوشخبری رو اینجا در برنامه شما بدم، اونی که دوستان مهربان الان چون در ایران افراد بسیاری هستن از اسلام خارج میشن و بعد خروج از اسلام در کشورهای دیگه هم رسمی قتل داره، یعنی میگن ملحده و میکشنه. الان سازمانهای حقوق بشر جهانی، سازمان ملل متحد، رسما دولت امریکا، رسما اروپا، بازار مشترک اروپا و کشورهای متحد اروپایی، اینها اگر بفهمن که کسی در ایران به خاطر خروج از دین اعدام شده فشار میارن رو جمهوری اسلامی، مثل فشارهای دیگه که میارن. بر همین اساس اگر نمونه هایی در داخل ایران هست اینا رو شما منتقل کنین به خارج از کشور، اسم و مشخصات افراد رو بگیم. چون من شنیدم چند نفر رو در ایران گرفتن به اتهام این که اینها افراد رو مسیحی مثلا میکردن. اینه که الان جهان همچنان که اعلام جنگ کرده با تروریسم اسلامی، خیلی مسئله مهمه، وقتی میگه ما با تروریسم اسلامی داریم میجنگیم یعنی از دری اسلام تروریسم در اومده و میاد که داره باش میجنگه. حالا هم مهربان یاران بدونین اونهایی که از اسلام میان بیرون رسما شجاعتشو دارن، مثل سهروردی، مثل اینالقضات، مثل حلاج، مثل حافظ، مثل خیام، اینها رو اعدام کردن، کشتن، ما ثابت کردیم. خیام و این جهان فرسوده یکی دیگه از کارهای من آقای پرویز سیاه. سیاوش اوستا صحبت فرمودید که سند به اسناد و استدلال هایی که در کتابتون کردین و من واقف هستم که همین استدلال ها و اسناد رو در فرانسه اونجا ارائه میدید و یه مقدار زیادی اطلاعات و آگاهی های سیاسی که دولت مردان سیاسی فرانسه پیدا کردن ناگفته نماند که از طریق همین اطلاعاتی است که آقای عباسی در اختیارشون گذاشتن و به خاطر همین اطلاعات میشه گفتش که نسبت به کشورهای دیگه، فرض فرمید آلمان یا همین ایالات متحده، اطلاعاتی که دولت مردان سیاسی از اسلام، از افرادگرایی اسلامی دارن به یمن فعالیت ها و استدلال هایی که آقای عباسی اونجا عنوان کردن به نظر میاد که خیلی بیش از دیگرانه. یک ناآگاهی های زعمای قوم اینجا از خودشون نشون میدن که حکایت از این میکنه که واقعا به ریشه های شیعه‌گری، ریشه های اسلام در خاورمیانه اطلاع چندانی ندارن و یکی از کسانی که واقعا این اطلاعات رو در اختیار فرانسوی ها گذاشته و به خاطر همین اطلاعات هم ایشون جوایز متعددی بهشون داده شده در فرانسه که ازشون خواهم پرسید که خودشون آخریشو توضیح میدن، به خاطر همین اطلاعاتی است که امروز ایشون دارن از طریق این تریبون در اختیار شما میذارن. همین اطلاعات رو و اطلاعات گسترده‌تری رو بنده مطلع هستم که در اختیار کسانی گذاشتن که تصمیم گیرنده هستن در سیاست‌های خارجی فرانسه. البته با همه این فعالیت‌های آقای عباسی فرانسه همچنان داره سازشکاری می‌کنه، اونم به جای خود اون ناگفته نماند، ولی اطلاعات دقیقی از ایشون گرفتن از این اطلاعاتی که دارن. حالا سوال بنده اینه که این اسناد و دلایلی که شما ارائه میدید در کتاب‌های خودتون، در برنامه تلویزیون خودتون و در گفتگویی که الان با بنده دارید، آیا اینها منابعش دست دومه یا اینکه همونطور که شما اشاره کردین از زبان عربی مستقیما میگیرید، یعنی استدلال از متون عربی میکنید بیشتر، یا اینکه از نویسندگان دیگه میارید نقل میکنید؟ اینا رو خواهش می‌کنم منبع اطلاعاتی این اسناد رو که اشاره کردید یه توضیح راجبش بدید. جناب پرفسور، من مستقیم مراجعه میکنم به قرآن به زبان عربی و خودم ترجمه میکنم به زبان به فارسی و مستقیم مراجعه میکنم به تاریخ، نزدیکترین تاریخایی که نوشته شده در رابطه با اسلام به چه زبانی؟ به زبان عربی. مثلا یکی از این تاریخ‌ها که الان مدت‌هاست به پارسی هم ترجمه شده، تاریخ طبری است که حدود 30-40 جلده. مثلا شما در نظر بگیرید در قرآن، اینی که اشاره فرمودین، من دو مورد رو به عنوان نمونه در تایید فرمایشات شما هست. ببینید این کتاب من حدود لسکره دول اسلام حدود 20 سال پیش منتشر شد، چاپ اولش به فارسی هم این منتشر شد. در اونجا من نوشتم به فارسی 24 سال پیش ریشه ترور در اسلام، یعنی من ترور که الان دنیا داره با تروریسم اسلامی مبارزه میکنه، ما ریشه ترور در اسلام رو در آوردیم و بعد با استناد به اخبار خود خبرنگاران و مورخین اسلامی، سند احادیث، نه اصلا نه جناب سید، نقل تاریخ، یعنی مورخی است به نام
آقای طبری بله. این آقای طبری تاریخ رو سینه به سینه گرفته نوشته، ابن هشام هم نوشته. ما سند آوردیم که آقا اولین ترور در اسلام زمان خود حضرت محمد صورت گرفته. حضرت محمد داره میره رفته مدینه و اینا رو بگذاریم، یه دختر خانم کلیمی در مکه شعر میگه علیه ایشون. ایشون میگه آیا کسی هست بره سر اینو برای من بیاره؟ چون یه گروه کماندو بلند میشن، این گروه کماندو میرن، اسما اسمشه، اسما رو میکشن برمیگردن. یعنی این که شما فرمودید دفتر فرمان شما در تایید، یعنی ترور در اسلام ریشه داره، ریشه از زمان خود پیدایش اسلام. یا مثلا آقای سیاد اون اینا اومدن در قرآن، ما الان در خونه هامون خیلی قرآن داریم، ترجمه فارسی، ترجمه های فارسی، ترجمه انگلیسی، ترجمه فرانسوی، همه اینا کنترل شده است، نمیذارن ما از واقعیت سر در بیاریم. مثلا در قرآن میگه و قاتل الذین لا یؤمنون بالله، میگه آقا هر کسی که به الله ایمان نداره بکشیدش، میگه قاتلو. میدونی اینا قاتلو رو چی میان معنی کردن به فرانسه؟ مثلا کمبا، کمبت، یعنی کشت، کمبا از کشت گرفتن میاد و مبارزه کردن. و به فارسی هم وقتی که میگه نمیگه بکشید، چون از قاتلو از قتل میاد دیگه، چون میگه بجنگید. آقا واژه عربی جنگ حربه، باید بگه هارابو، این داره میگه قاتلو. ملازم اینه که چون 14 قرن هم سانسور شده بود برای ما، حتی ترجمه قرآن او زیرشونی که نوشتن با اون اصلش نمیخورد. من مراجعه کردم خوشبختانه سیاوش اوستا. خب برگردیم سر اوستا. حالا این گرایش شما به اوستا، همطور که تماشاگران ما بی‌اطلاع نیستن، یک موج اوستاگرایی در اروپا به خصوص بین جوانها و نسل جوان، من در این سفرهایی که در کشورهای مختلف داشتم شاهد بودم که این گرایش ها داره بیشتر و بیشتر میشه و حتی یه نوع نوآوری در کار آیین زرتشت همراه هست این گرایش، برای که همطور که خبر دارید گرویدن به دین زرتشت آسان نیست. یعنی روحانیون زرتشتی نمیپذیرن که اگه یکی بخواد زرتشتی بشه، البته اینم یه پیشینه تاریخی داره که حتما عباسی بهتر میدونه، ولی امروز روز دیگه جوان ها به این مسئله اهمیتی نمیدن، میگن آقا شما نمیخواید ما رو قبول کنید نکنید، ما خودمون اوستایی میدونیم و خودمون زرتشتی هستیم، به شما ربطی نداره، ما دارون میخواد انتخاب کنیم این کتاب رو، این کتاب مقدس ما هست، حالا شما میخواید ما رو به اصطلاح غسل تعمید بدید یا ندید، یا ما رو در گورستان زرتشتی جا بدید یا ندید، ما زرتشتی میدونیم خودمون رو. یک همچین جنبشی در اروپا هستش، در همه داخل ایران هم در همه جای جهان هست، در داخل ایران هم هست. حالا این گرایش شما به آیین اوستا آیا رابطه به این موج اوستاگرایی جدید داره یا نداره؟ جناب پرویز سیاد، یاد مهربان یار مهدی اخوان سالس، میم امید به خیر، میگفت حرکت از آن بود که محرکی بود، تا محرکی نباشه که حرکتی به وجود نمیاد. من امروز بسیار خوشحالم که در خدمت پرویز صیاد اینو بگم که دوستانی که 15-20 سال پیش وقتی که من دکتر کوروش آریامنش، دکتر مسعود انصاری و دیگران کارهایی میکردیم، مطالبی نوشتیم، نقدهایی میکردیم به دین و به اسلام، به ما خورده میگرفتن. 15-20 سال پیش به ما خورده میگرفتن که آقا این همینطور که شما فرمودین چرا افراطی هستید، چرا انتقاد میکنید به اسلام، چرا میکنید. امروزه مرور زمان دوستان رو سابق رو به جای رسونده آقای صیاد که از ما تندتر شدن نسبت به نبردشون با دین. ما با دین نبرد نمی کنیم، ما دین رو به نقد می کشیم، انتقاد می کنیم، ما توهین نمی کنیم. آقای پرویز صیاد، ما معتقدیم که مقدسات وجود نداره، تنها مقدس انسانه. بارها گفتم و تاکید می کنم، برای من هیچ کتابی مقدس نیست، هیچ شخصیت مرده‌ای مقدس نیست، برای من مقدس انسان و انسانیته. وقتی میگن توهین به مقدسات می کنید، ما میگم آقا مقدس منم، توییم، حتی اگر دینی هم اومده که این انسان رو بهش بها و ارزش بده. پس توهین به مقدسات یعنی توهین به انسانیت. شما ببینید چقدر خون ریخته شده به نام اسلام در طول تاریخ، تا از دیروز تا به امروز. بر همین اساس جناب پرویز صیاد، این حرکتی که راه افتاد از به ویژه بعد از انقلاب در ایران، این حرکت محرکینی داشت، تحریک کردن مردم. امروز خوشبختانه در داخل ایران اسمها دیگه اسمهای آریایی است. بچه‌ای که از ایران میان از خود ما بهتر پارسی صحبت میکنن، بچه‌ای که از ایران میان دیگه فراتر از ما رفتن، واقعا فراتر از ما رفتن نسبت به شعار مذهبی و چیزهای دیگه. تو صحبت میکنم اصلا توی مایه ها نیستن. یک امروز من در خدمتی که از دوستان مهربان بودم در همین لس آنجلس، میگفت که آره به ما زنگ زدن از ایران، گفتن که این مادر ما
هنوز نمازش میخونه ولی آخر نمازش به جمهوری اسلامی و رهبران جمهوری اسلامی نفرین میکنه. ولی چرا بعضیا به اسلام انتقاد میکنن؟ اسلام که عیبی نداره. گفتم عزیز من، اون مادر تو اسلام رو بهتر میشناسه یا آیت الله خمینی؟ آیت الله خمینی که ریشش تو حوزه سفید کرده، بن لادن که قرآن، آقا بن لادن 20 دقیقه پرویز جان حرف میزنه، 20 دقیقه 15 دقیقه آیه قرآن میخونه. اینها که به اسم اسلام دارن میکشن، اسلامو بهتر میشناسن یا مادر بزرگ بنده که سر سجادش داره نماز میکنه؟ بر همین اساس ما در این کتاب آیین اوستا بخشی رو اختصاص دادیم به نیایش های اوستایی، یعنی نیایش نوشتیم که یعنی ما به اهورامزدا معتقدیم، ما به خداوند خالق قادر توانا معتقدیم، ولی به این مسائلی که دست پاگیر شده در طی سالها معتقد نیستیم. و این را تأکید میکنم، مادر بزرگ من و پدر بزرگ من، اونا که از اسلام یه آیه قرآن بلد نیستم میخوان، اونا اسلام بهتر از آقای خمینی و آقای خامنه‌ای و رفسنجانی میشناسن. اجازه بدید از مادر بزرگ ها و پدر بزرگ ها که درود میفرستیم بهشون، بله، از یه زاویه دیگه نگاه باید نگاه کرد به این، همون نیایش های اوستایی، نیایش رو بله تایید میکنیم، خدا رو تایید میکنیم. اون نیاز انسان به یک نیروی برتر، یک نیروی قابل احترام، بله، قابل تقدس، بله، نیاز، نیاز انسانی، بله، این نیاز در واقع اونها از نیاز انسانی خودشون دفاع درسته. میکنن اگر، بله، میگن اسلام به خودی خود بد نیست، در واقع اونا اون چیزی رو خودشون نیایش میکنن، بد نمیدونن، دل خودشه، اون دل خودشونه و منبیات خودشونه و احساس و عواطف خودشونه نسبت به خالقشون، نسبت به اون چیزی که بهش ایمان پیدا کردن، و اونا نمیخوان باور کنن که میتونه اون چیزی که اینها تمام عمر بهش سجده کردن، بهش مهر فرزیدن، بهش احترام گذاشتن، براش حالت عبودیت و بندگی داشتن، میتونه یک چنین گرایش های وحشتناک و خشونتبار و غم‌انگیزی به بار بیاره. برایشون قابل قبول نیست. بله. برای یه پیرزن، یه پیرمردی که واقعا عمری سر سجاده گذرونده، بله، همش، بله، انسان مقدسی بوده، خب هیچ وقت نمیخواد قبول بکنه که تمام عمر به چیزی سجده میکرده یا به چیزی احترام میذاشته که قابل انتقاد بوده. برای ما جاش خالی نمیکنیم، ما جاش میذاریم اهورامزدا رو میذاریم، اوستا رو میذاریم، ما جاش میذاریم نیایش ها رو میذاریم. ما باید نیایش کنیم، یک این هستی آفریدگاری داره، یک نظمی وجود داره. اهورامزدا، جناب سیاد، نمیدونم میدونین یا نه، برخی از ادیان صفت برای خدا قائل نیستن، یعنی اسم به خدا نمیدن. چرا؟ چون شما هرچی به دین کم دادین. دقیقاً بر همین اساس منم به این باور دارم، خب وقتی، ولی وقتی ما میگیم اهورامزدا یعنی یک قدر، اهورا توانای خردمند، یعنی یک چیزی که هم تواناست هم خردمنده، لازم نداره که منو تو رو امتحان کنه ببینه ما این کار میکنیم یا نه، بعد ما رو بندازه تو آتش جهنم. خب آقای عباسی، سوالات بسیاری اینجا ما داریم، ولی متاسفانه فرمایشات شما و استدلال‌های شما از یک شاخه به شاخه دیگه انقدر وسیع بود که اجازه نداد که من سوالایی که می‌خواستم مطرح بکنم. دوستانی که واقعا میخوان سوالاتی براشون هست و میخوان با آقای عباسی حضوراً آشنا بشن و باهاشون سوالاتی مطرح بکنن و کتاب اوستا رو ببینن و استدلال ایشون رو در کتاب اوستا و کتاب‌های آثار دیگه شون مطالعه بکنن، روز شنبه پنجم مارچ فرصتی است که میتونن در شرکت کتاب حضور پیدا بکنن. ساعتش چند؟ چه ساعت؟ 5 بعد از ظهر. 5 بعد از ظهر در شرکت کتاب واقع در وستوود لس آنجلس میتونن اونجا حضور پیدا بکنن و با آقای عباسی گفتگو داشته باشن. ما متاسفانه به پایان وقت برنامه‌مون رسیدیم. از اونجایی که من مایل هستم که دوست ما در اتاق فرمان اون توضیحاتی که خود ایشون در کتاب راجع به کتاب اوستا تهیه کردن به ما دادن برای اطلاعی تماشاگران ما پخش بشه، و من و آقای سیاوش اوستا با استفاده از فرصت از همه شما خداحافظی میکنیم و تا برنامه بعد ایام خوشی براتون آرزو داریم. از شما هم سپاسگزارم آقای اوستا، توفیق یار شما باد. سپاسگزارم، مهربان یار، فرصتی بود نیک. شکرم. Trois possibilités pour regarder Mère TV 24h sur 24 et 7 jours sur 7. Premièrement, par internet, mèretv.com. Plus de 1000 émissions en parsi et en français à votre disposition et Mère TV en live sur www.mèretv.com. Deuxièmement, par satellite, Hotbird et Telestar 5. Troisièmement, par TV Perso, canal 99, dans le réseau télévisé de Free. مهربان یاران، اگر شما آبانه تلفن فری هستید، می توانید برنامه های تلویزیون ما را در کانال تیوی پخسای فری 24 ساعت به طور رایگان ببینید.
08paris.com, page jaune et annuaire des Perses en France. Et bien sûr, toutes les informations minute par minute sur 08paris.com. آیا 08paris.com را می شناسید؟ تازه ترین اخبار ایران و جهان لحظه به لحظه روی سایت اینترنتی 08paris.com. نام و آدرس مشاغل ایرانی در فرانسه روی سایت اینترنتی 08paris.com. 08paris.com را به دیگران معرفی کنید.